سلام دوستان. در بیشتر نقاط ایران لوبیا پلو رو با لوبیای سبز میشناسند، ولی در اینجا یک نوع لوبیا پلو را که با لوبیای چشم بلبلی تهیه میشه و خیلی خوشمزه است به شما معرفی میکنم. این لوبیا پلو در بیشتر مجالس و مهمانی ها استفاده میشه که با مرغ و مخلفاتی که شامل کشمش، زرشک، آلوی بخارا و پیاز داغ می باشه تهیه میکنم. این پلو رو میتونید با گوشت گوسفندی هم تهیه کنین که در ویدیوهای بعدی طرز تهیه اون رو به شما یاد میدم. لطفاً این ویدیو رو تا آخر با ما تماشا کنید.